ما در شرق الان در ایران مسلماً با شرایطی که در ایران مخصوصاً من مشخصاً و بعد به همین طور در کشورهای دیگر خاورمیانه نگاه میکنین، ایران بوته این آزمایشگاه هست. شما نگاه کنین در عرض 40 سال گذشته بیشتر از 75% ایرانی ها شهرنشین هستن، سواد به اصطلاح بی سوادی تقریبا به کمتر از 10% رسیده، تعداد کسانی که تحصیلات دانشگاهی دارن تقریبا 24% جامعه هستن و ساختار و رفتاری که به اصطلاح در صاحب خواسته هایی که از نسل جوان برمیاد نمودار این واقعیتی هست که در به دنبال گشتن و پیدا کردن راهی برای ابراز به اصطلاح اونی که میخوان به اصطلاح باشن شروع شده به نظر من. یعنی این جامعه فرزن اول قرن بیستمی نیست که 90% مردم بی سواد باشن، شهرنشینی کمتر از 10% جامعه باشه. یعنی مسائل واقعی اجتماعی، این به اصطلاح نیاز به فراگیری حکومتی هست که نیازهای اجتماع رو جواب بده. یه نکته که میخوام آیا آذر اگه بشین خیلی کوتاه توضیح بفرمایید و بحث با آقای جلالی دنبال بکنیم، وقتی اشاره کردید به نمونه آمریکا، صحبت از سیستم فدرال آمریکا کرده، فدرالیزمی که در آمریکا به عنوان اولین نمونه به گفته شما پدید آمد، تجربه که جدید بود به لحاظ سیستم حکومتی به گفته شما، آیا وقتی که الان دارید از ایران صحبت میکنید همین مدل رو به شکلی برای ایران میبینید یا اعتقاد دارید که ایران تجربه خاص خودش رو انجام خواهد داد، یا گونه فدرالیزم خاص خودشه یا چیزی دیگری است که مد نظر شماست؟ به نظر من فدرالیزم جریاناتی بود که قرن 19 به وجود آمده بود و الان مضاعف کردن حکومت جواب آزادی بشر نمیده. یعنی آدم شهروند جدید الان با اطلاعاتی که در اختیار داره، با توانایی‌هایی که آدم بسیار مدرن داره، حکومت فدرال در حقیقت حکومتی دو نوع به اصطلاح مضاعف کردن حکومتی، یعنی دستگاه‌های حکومتی رو بزرگ کردن، درسته که هدف ما اینه که خدماتی رو که حکومت میده به شهروند زیاد بکنیم با همکاری خود شهروندی که به اصطلاح در مورد حکومت قرار داره. درنچه در این نوع حکومت ها فقط در به اصطلاح واحدهایی که حدود 250 تا 300 هزار نفر باشن تاریخا ثابت شده که بهترین نوع برای به اصطلاح دایرکت دموکراسی این نوع به اصطلاح این تعداد جمعیت هستن. درنچه برای ایران ما به اون صورت فدرال سیستم در نظر من به نظر من نیست. به نظر من ایران میتونه حدود 300 تا حکومت خودمختار بین 250 تا 300 هزار نفر داشته باشه و به همراه حکومت مرکزی که به اصطلاح تخصص داشته باشه در دفاع کشور و تخصصش در این باشه که دفاع از حقوق فردی افراد در مقابل حکومت‌های محلی بکنه.